نام خداوند بخشنده مهربان. سلام عرض کنم خدمت شما عزیزان دلم. امیدوارم حالتون خوب باشه و از زندگی زیباتون هم لذت ببرید. با هفته نامه مجموع آموزشی روز با نکات بسیار بسیار مهم خدمت شما نازنینان هستیم. نکته اول بسیار بسیار مهم: به سلامتی آخر این هفته 3 تا صندوق نقره میخواد در بستر بورس عرضه بشه. خیلی وقت بود که ما منتظر یه همچین اتفاق خیلی خوب بودیم. صندوق نقره و صندوق طلا میان چیکار میکنن؟ منابع مالی رو از شما جذب میکنن در بازار بورس، تشریف میبرن در بازار بورس کالا، گواهی سپرده طلا یا نقره رو خریداری میکنن. صندوق طلا میره گواهی سپرده سکه و شمش طلا رو سرمایه گذاری میکنه، صندوق نقره میره گواهی سپرده نقره رو سرمایه گذاری میکنه. پس اینها پول رو جذب میکنن میرن تو بورس کالا. اگر شما سایتی رو میشناسید، اپلیکیشن رو میشناسید که طلا میفروشه یا نقره میفروشه و اونجا رفتی سرمایه گذاری کردی، اونا هم باید همین کارو بکنن. یعنی تنها بستر خرید آنلاین طلا و نقره فقط بورس کالاست که الان بنده میخوام اینجا برای شما بیارم به شما نشون بدم. هیچ راه دیگری وجود نداره پیرامون این موضوع که شما اینترنتی بخوای طلا و نقره بخوای بخری که به صورت اصولی و درست و قانونی باشه. بله، راه غیر قانونی هم هستش. ما اینجا داریم قانونی صحبت میکنیم، یعنی فرضمون هستش که همه صراطشون مستقیمه که لزوما فرض درستی هم نیست. خب بنده اینجا الان به شما نشون میدم. ببینید اینجا الان بستر بورس کالا هستش. این یه لحظه قطع شد، الان میارم اینجا به شما نشون میدم. خب این بستر بورس کالا هستش. این الان گواهی سپرده شمش طلاست. سایت کوین آنلاین هستش. این برای کارگزاری مفیده که بنده استفاده میکنم. الان مثلا میگه طلای 24 عیار دیگه 995 1700 نه 17 میلیون تومان هر یک گرمشه. اینقدر عدد زیاد شده. سکه 136 میلیونه. صندوق طلایی که شما میخری پا میشه میاد اینجا اینا رو میخره. الان اینجا ببین گواهی نقره اینجا صندوق داره 260 تومن معامله میشه. الان به سلامتی 3 تا صندوق نقره میخواد بیاد. گفتن آقا هر کدوم 900 میلیارد تومان میتونن منابع جذب کنن تا سقف 1800 میلیارد تومان. یه نکته ای داره. اگه 3 تا 900 میلیارد تومان جذب کنن، میگن پذیرنویسی میخوایم بکنیم، افراد میان پذیرنویسی شرکت میکنن، پول میدن به صندوق نقره، اونجا پولشو میگیره، پا میشه میاد اینجا گواهی نقره بخره. خب 3 تا 900 میلیارد میشه 2700 میلیارد. بدانید کل نقره‌ای که در اینجا وجود داره در حال حاضر 28 تونه. اگر هر شمشش و هر کیلوش رو برای شما بزن 260 میلیون مشتری بشی، یعنی کل حجم بازار در واقع گواهی سپرده نقره در بستر بورس کالا 7300 میلیارده. پس 3 تا 900 میلیارد تومان میشه 2700 میلیارد. تقسیم بر 7300 میلیارد میشه تقریبا 37% بازار رو میخوام بگیرن. یعنی باید اینجا عرضه صورت بگیره دیگه. اگر اینا بخوان 1800 میلیارد تومان هر کدوم جمع بکنن، 3 تا 1800 میلیارد 5400 میلیارد تقسیم بر 7300 میلیارد، یعنی رسما 75% بازار رو میخوان بگیرن. پس قطعا بدیهیه از هفته آینده صندوق‌های نقره پول جذب کردن میخوان بیان اینجا گواهی سپرده نقره بخرن. تقاضا اینجا زیاد میشه، نقشه‌بندیش هم زیاد میشه. شما اینجا وقتی خودت گواهی سپرده نقره رو میخری، هزینه انبارداری 22 ریال بابت هر گواهی پرداخت میکنی. اگه چه تو پذیرنویسی چه بعد از پذیرنویسی که عرضه شده تو بورس بری صندوق نقره بخری، بازم همینه. شما الان صندوق طلا هم که میخری، گواهی سپرده شمش یا سکه رو غیر مستقیم خریدی و داری هزینه انبارداریشو میدی. به مرور زمان نسبت به NAV افت پیدا میکنه، هزینه میفته نسبت رشد طلا یا نقره. و این به این صورته. یعنی فکر نکنید که شما با خرید صندوق نقره میتونید از زیر بال هزینه انبارداری خارج بشید. نه، انتخاب با شماست که شما مستقیم بیا اینجا گواهی نقره رو خودت بخری یا بری صندوق بخری، صندوق بیاد اینجا بخره. چه طلاش باشه چه نقرهش باشه هیچ فرقی نمیکنه. الان 3 تا صندوق نقره میخواد پذیرنویسی بشه، پول بگیره، هفته دیگه باشه بیاد اینجا بخره. پس نقشه‌بندی زیاد میشه، عرضه اینا هم زیاد میشه. بنده حدسم این هستش که اگر اینا بتونن 3 تا 1800 میلیارد تومان واقعا تامین مالی بکنن، 1800 ضرب در 3 میشه 5400 میلیارد. 5400 میلیارد عرضه نقره تو بورس کالا نیست.
یا باید شمش ایرانی 999.9 بیاد تو بورس کالا عرضه بشه، اضافه بشه به این 28 تن که اینا توانایی خرید اینو داشته باشن، یا اینکه این تقاضا حباب ایجاد میکنه. چون داستان زعفرون میشه توی 1.5 ماه گذشته که صندوقاش مجبور شدن برن کاتود مس بخرن چون گواهی زعفرون اینقدر نبود که حتی کار خوبی شد. تو 2 تا صندوق زعفرون یکیش که رفت کاتود مس خرید، الان که داریم با هم صحبت میکنیم بازارش از طلا بالاتر بوده. یعنی از ابتدای آبان تا الان بازه اون صندوقه از طلا بهتر بوده، نصفش زعفرون بوده نصفش کاتود مس بوده، از طلا بهتر بوده. ولی خب بحث سر این هستش که اینجا یا این شکلی نشه که شما یه صندوق نقره اینقدر گواهی نقره نباشه پاشی بره اینم کاتود مس بخره یا طلا بخره یا چیکار بکنه. این بالاخره مقوله قابل تأمله که بنده به تولید کنندگان ایرانی این رو توصیه میکنم که تشریف ببرن بورس کالا، استانداردهای پذیرش شمششون ازشون بگیرن و مطابق با استانداردهای بورس کالا شمش رو تولید بکنن، برن تو بورس کالا، تو انبار بورس کالا تحویل بدن، گواهیشو بگیرن، گواهیشو بیان اینجا عرضه بکنن به همین صندوقا. و این شما یه فرصت بلند مدته، فکر نکن مثلا این هفته وقت داری یا هفته دیگه، نه، چون این 3 تا صندوق اومده و دیگه تا سالیان سال تا ابد دیگه اینا تو بورس میمونن و اینا قطعا مورد استقبال سرمایه‌گذار واقع میشه. حالا به چند دلیل. یکی این که خرید و فروش صندوق طلا با بورس کالا اونا راحت‌تره، صندوق نقره هم باشه تلاش بشه خرید و فروشش راحت‌تره. اونا 12 تا ساعت 6 معامله میشن، اینجا هم 12 تا ساعت 6. از نظر تایم معاملاتی فرق نمیکنه، علاوه کارمزد خیلی با هم دیگه فرق نمیکنه، سهولت معامله اونجا خب خیلی راحت‌تره. تو بستر بورس اینجا یه مقدار پیچیدگی خاص خودش داره که حالا یه مقدار پیچیده است، خیلی هم چیز پیچیدگی خاصی نداره. سوم این که افراد گاهن ترجیح میدن که دنبال این هزینه انبارداری هر 6 ماه بار باید پرداخت بکنن و اولین فروش کم میشه، این حرفا میخوان نباشن دیگه، اصلا میخوان فکر این قضیه از سرشون بیرون بکنن. ولی اینکه شما صندوق بخری هزینه انبارداری نشوشی تصور باطل و اشتباهیه و توی پروسه زمانی 1 سال 2 سال 3 سال 5 ساله میبینی بازده صندوق طلا یا صندوق نقره نسبت به طلا و نقره به صورت فیزیکی کمتر بوده. از نظر بنده اون بازده مثلا 5% توی سال کمتره میارزه به چند دلیل. 1، کارمزد خرید و فروش فیزیکی خودش الان توی محاسبه لحاظ نشده که بالاست. 2، از ابتدای دیما قانون بحث مالیات بر عایدی طلا و ارز و اینا وضع میشه، یعنی رسما کسانی که دنبال سرمایه گذاری روی طلا و نقره هستن دیگه عاقلانه نیستش که این رو به صورت فیزیکی خیلی انجام بدن. به نفعشونه یا بیان گواهی سپرده رو بخرن که اینجا معافیت مالیاتی داره، یا صندوق طلا تو بورس بخرن که اونم معافیت مالیاتی داره و اینجا خرید و فروشش راحت‌تره، نقشه‌بندیش هم راحت‌تره و ریسک نگهداری نداره. بنده هم یه آموزگارم، به بنده هیچ ارتباط نداره دوست دارید فیزیکی بخرید، دوست دارید صندوق بخرید یا دوست دارید گواهی بخرید. از بنده این هستش که شما رو آگاه کنم، نه هر کاری که شما صلاح میدونید باید انجام بدید. اینم بهتون میگم چون بنده نه ارتباط با بورس کالا دارم، نه خودم دارنده صندوقم، مالک صندوقم، نه کاری به طلای فیزیکی دارم، نه طلا فروشم، نه نقره فروشم، نه هیچی. اصلا کسی که آموزگاره باید استقلال داشته باشه، استقلال تحلیل، استقلال آموزش به چیزی بس نباشه، منفعتی تو جایی نداشته باشه که خدای نکرده بخواد توصیه‌هاش یا آموزشاش تحت تاثیر قرار بگیره. همونطور که ملاحظه می‌کنید کاتود مس هم اینجا معامله میشه که الان 1.4 در حال اینجا معامله هستش و این 4 تا واقعا گزینه‌های خوبیه. تو بستر بورس کالا صندوق مس تو بورس نداریم، صندوق نقره هم نداشتیم که به سلامتی داره میاد. اما قیمت دلار 129300 تومانه، اونس جهانی طلا 4280 دلاره، 63 دلار هم تقریبا نقره است. از نظر بنده قیمت دلار با ارزشش یکی نیست. 7.5% دلار دویده رفته جلو و حباب داره. این حبابی که داره به خاطر افزایش تقاضاست. چرا تقاضا ایجاد شده؟ چون نزدیک ژانویه است. معمولا در همه سالها به همین صورت اتفاق افتاده. نزدیک ژانویه وارد کننده ها میرن چون آفرها و تخفیف های خیلی خوب تو دنیا میزنن، میرن اونجا تقاضا برای دلار زیاد کردن، درهم به نسبت درهم به دلار درهم تقاضاش زیاد شده و اینا میرن اونجا خرید میکنن، واردات انجام میدن. 7.5% دلار الان حباب داره بهتون بگم و متناسب با تورم 5% ماهانه انتظار تورم 60 تا 65% سالانه ارزش دلار 135 به بالا نیست
و اگر قیمتش بالای 135 در سال جاری بره قطعا حباب گرفته. و علت این که چندین روز پیاپی شاهد عرضه صندوق طلا در بازار بورس بودید به گونه‌ای که قیمت به زیر NAV اومده، علتش همینه. چون طرف میگه آقا محاسبات من میگه ارزش هر 135 تومن، الان 130 تومن، ریسک پریوالش آخر سال نمیخونه، 3 ماه مونده. اینا خیلی دارن پول آوردن تو بورس. دارن راجع به بورس صحبت میکنیم جداگونه. ولی خیلی اونایی هم که صندوق طلا و نقره و اینجور چیزا بازی میکنن تو بستر بورس کالا و صندوق طلا تو بورس، اینا بورس بازن 90%شون و این جابجایی‌ها رو انجام میدن. البته داخل پرانتز به شما بگم با توجه به حجم معاملات و خروج پولی که صورت گرفته، کسی کل تلاشو نکرده سهامو. وزن کم کردن سهام، کل تلاشو کم نکرده، کما اینکه وزن زیادیش هم نکرده، وزن کمی در حد 5% در دستش. اینو بدونید. پرانتز بسته. حالا قیمت ارز 7.5% دویده. این دو تا اتفاق میفته، یا اصلاح میده به 120 تومن یا به 120 تومن که ارزشه، یا به زیرش که سریع بر بگرده، یا اصلاح زمانی میده بیشتر درجا میزنه. اگر هم قیمت بره بالای این قیمت امروز که مثلا دلار بالای 130 معامله بشه، این شدتش بیشتر میشه، یعنی هم احتمال اصلاح بیشتر میشه، هم مبلغش، هم درصدش، هم احتمال خودش، هم احتمال اصلاح زمانیش بیشتر میشه. ولی از نظر بنده شما دیگه انتظار این که مثلا رو دلار دیگه بتونید مثلا یه بازه 30% تا 5 سال بگید دیگه به نظر من محقق نمیشه. یعنی دیگه خونه پرش قیمتش رو بخوای ببینی 145 که الان از 130 دیگه 15% بخواد بده. شما تصور این که ارز بالای 20% تا آخر سال رشد بکنه از نظر بنده با توجه به اطلاعات تا به این ثانیه نباید داشته باشی، مگر اینکه پاشیم بریم تو دیما. حتما باید پاشی و یا نه نمیشه بری. بریم دیما آمار مربوط به تورم آذر منتشر بشه، بگن آقا نه این دیگه 5% نشد ماهانه، شد 6%. شما مهر و آبان 5% تورم ماهانه داشت. اگر اون بشه 5% تو آذر ماه، بعید شما بالای 20% دیگه تا آخر سال رو دلار ببینیم. و توی بازار بورس بالای 30% هنوزم فرصت هست. برای همین مقداریشو کم کردن آوردن تو بورس. حالا چرا مقداریشو؟ چون سایه ریسک هست. سایه ریسک هنوز هست مقدارش. اگر ریسک برطرف شده بود، ریسک سیستماتیکی وجود نداره، روابط حسنه بین‌المللی صورت گرفته بود، 90% وزنشو کم می‌کردن. ولی یه همچین اتفاقی تو بازار نیفتاده. پس اگر شاهد منفی معامله شدن صندوق‌های طلا در بستر بورس هستید که زیر NAV معامله میشه، این موقتیه. فشار فروش تمام بشه درست میشه. به خاطر منفی بودن NAV تصمیم مالی شما نگیرید. اگر بورس باز حرفه‌ای نیستید و نمیخواید پولتون جابجا بکنید، کار نکنید. ولی اینو بدونید آمار معاملات مسکن در آبان ماه نشون میده رونق در بخش مسکن اتفاق افتاده. یعنی افزایش حجم معاملات و حتی مقداری افزایش ارزش مسکن رخ داده. مخصوصا هزینه اجاره بها وحشتناک رشد کرده. شما در حال حاضر تو منطقه 5 اگر یه ملک نوساز اداری بخوای رهن بکنی متری 40 میلیون تومانه. اگر موقعیت اداری بخوای رهن بکنی متری 30 میلیون تومانه. اگر اداری بخوای بخری درجه 1 همینجا 220 میلیون تومان، 260 میلیون تومان بسته به متریال ساخت سازنده‌اش. اگه موقعیت اداری بخوای بخری 160 میلیون تومان تا 210 میلیون تومان بسته به سازنده و لوکیشنش قیمت میخوره. منطقه 5 سکه مسکن در شهر تهران دیگه، بیشتر ارزش معاملات تو منطقه 5. این منطقه 5 هم که خدمت شما عرض میکنم یعنی جنت آباد و آیت الله کاشانی و صادقیه بیشتر. این به این صورت هستش. بنابراین با فاصله 20 دقیقه تا میدون آزادی در شهر گرمدره، مثلا گرمدره شمالی، شما وقتی میبینی قیمت ملک 40-50 میلیون تومان توی بخری، با فاصله 25 دقیقه از جایی که اونجا بوده اینجا متری 40 میلیون رهنه، اینجا متری 40 میلیون میفروشن. این نمیخونه. در نتیجه ملک های ارزونی که 6-7 میلیارد 8 میلیارد به پایین هستن نزدیک اطراف تهران، شما برای مسکن مصرفیتون میتونید اقدام به خرید بکنید و یک کار عاقلانه این هستش که شما به شرطی که تمام انواع اقسام داراییات تو طبقه داراییات حفظ بشود جابجایی رو انجام بدی. یعنی یه مقدار وزن رو کم بکنی. یعنی یک مقدار وزن کم کردن طلا به شرطی که صفر نشود و خرید ملک مصرفی متناسب با بودجهتون، که من با توجه به اینکه با تمام بزرگوارانی که افتخار داریم در دوره‌های آموزشی شرکت کردن ارتباط دارم، میدونم عمده بودجه در 6-7 تومن 8 تومنه.
حالا یه سری دوباره تقاضای بیشتر بین 10 تا 15 تومانه و رسما دیگه بالای 20 تومن تقاضا خیلی نادر و کم هستش، مگر مورد دیگه خاصی باشه که اونجا شما بالای 40 تومن بخوای معامله بکنی عمدتاً نصفش تواتر نصفش نقده. بنابراین اطراف تهران الان این امکان خرید مهیا هستش که شما میتونید کار بکنید. حالا بنده گمدره رو مثلا زدم چون نزدیکترین شهر به تهران در غربه. حالا ما اگه بریم شرق و مثلا می‌خوایم بررسی کنیم، خب اونجا داره نزدیکترینش پردیسه، اونجا شما هنوز با 3.5 3800 نزدیک زیر 4 باز میتونی انجام بدید. جالب خدمت شما عرض بکنم در یک سالی قیمت مسکن فاز 11 نوساز پردیس بوده 1 میلیارد و 750 میلیون تومان و دقیقاً یک شمش 1 کیلویی طلا بوده 1 میلیارد و 750 میلیون تومان. بعد قیمت ها شده 3 میلیارد و 500 میلیون تومان. قیمت مسکن در پردیس 3 میلیارد و 500 شده. قیمت طلای 24 عیار 1 کیلو شده 3 میلیارد و 500 میلیون تومان. الان در حال حاضر قیمت 1 کیلو طلای 24 عیار، یعنی تو بورس کالا دیدیم دیگه، 17 میلیارد تومانه. قیمت مسکن در شهر پردیس زیر 4 میلیارد تومانه. یعنی الان اگر یه نفر 1 کیلو طلا داره 4 تا مک میتونه بخره، اون موقع یه دونه مک میتونست بخریم. پس قیمت طلا نسبت به مسکن اینقدر رشد کرده. حالا این باز جالبه به شما عرض کنم، این ارز بنده ربطی به کشور ما نداره. بعضیا فکر میکنن مثلا تو ایران این شکلی شده، نه، تو تمام نقاط دنیا اغراق اکثرش اتفاق افتاده. یعنی شما پاشی بری مثلا توی امریکا، اونجا برای چی پاشی رفتی؟ اگر اونجا بخوای مطالعه انجام بدی بدون اینکه اونجا بری همچنین دور بخوای مطالعه بکنی، بیای بررسی بکنی، میبینی که به صورت میانگین قیمت آپارتمان های متوسط رو به بالا، یه چیزی که مثلا درخور و خیلی خوب و عالی باشه، اونها مثلا قریب 200 تا اونس طلا بوده، 150 تا اونس طلا بوده و الان به عدد 100 تا اونس طلا رسیده. یعنی طلا دویده نسبت به ملک. اگر تو چین بخوای بری، حالا اونجا مشکل نداره، فقط کنسرو با خودت ببر. اونجا هم همین اتفاق افتاده. یعنی قیمت طلا نسبت به مسکنشون رشد کرده. اگه مثلا یه سری به کانادا بزنی، مخصوصا توی ایالت هایی که خیلی سرده که مهاجران بنده های خدا معمولا میرن اونجا، چون اونجا کار راحت‌تر پیدا میشه، این اونجا هم همینطور صادق هستش. یعنی طلا دویده نسبت به ملک. بنابراین همه نقاط دنیا این اتفاق افتاده به خاطر رشد خیلی شدید اونس جهانی طلا که بی سابقه بوده واقعا. یعنی اگر شما بخوای مقایسه‌ای داشته باشی بین رشد اونس جهانی طلا و شاخص‌های سهام در بازار جهانی، می‌بینی حتی طلا نسبت به اونها هم نزدیک بوده و این در طول تاریخ نادر بوده و این اتفاق خیلی غیر منطقیه. یعنی نمیشه که مثلا طرف بشینه تو خونش طلا بخره نسبت به کسی که رفته تولید کرده، فروش انجام میده، حقوق پرداخت میکنه، بیمه، مالیات، این همه دردسر و اینا، بیزینس رو انداخته، تجارت و تولید و اقتصاد و کشورش رو خواهی مثلا بازه ضعیف‌تر باشه. این غیر منطقی هستش. تو دنیا رو دارم عرض میکنم، اینجا که منطقیه. دنیا رو مزاح عرض میکنم. مسائل مالی بالاخره آدم بخواد یاد بگیره خیلی خوش کنه، اینا باید یه ذره ترش بکنیم بتونیم دوام بیاریم. حرص مال دنیا زدن باید یه ذره شوخی و خنده باشه تا بتونید دوام بیاری، ولی نه دوام نمیاری، عمرت کفاف نمیده. باید بتونید استفاده هم بکنید. حالا یه تئوری صفر هم هستش که خیلی قشنگه، اونم می‌خوایم بعدا به شما آموزش بدیم. در خصوص این هستش که شما کل پول تو برنامه‌ریزی کنید که تا زمان مرگ کل تو صفرش کنی بره، برای وراث چیزی نذاری. حالا اونس جهانی طلا خیلی رشد کرده. این نمیتونه منطقی داشته باشه که طرف تو بازار جهانی بشه تو خونش مثلا اونس جهانی طلا بره تو ETF طلا، صندوق طلا بخره و مثلا بازارش با اپل مثلا یکی باشه، با مثلا انویدیا یکی باشه، با آمازون یکی باشه، با گوگل یکی باشه، با تسلا یکی باشه و امثال. خب این چی رو نشون میده؟ ببینید تو تحلیل هفته نامه قبلی خدمت شما عرض کردم، خیلیاتون پیام دادید که میخواید نفت بخرید. مرتضی خان بازی این کار. نفت 63 دلار بود، الان نگاه کنید نفت 59 دلار 70 سنته. گفتم آقا این سنتیمنت مثبت کوتاه مدت نداره، مگر یه اتفاقی بخواد بیفته این رشد بکنه، رشدش موقتی برمیگرده. اصلا این با موازین اقتصادی دنیا نمیخونه. خب الان اینجا دوباره همین مرتضی خان بازی شکل گرفته. نمیشه که مثلا طلا بازارش اندازه بازار سهام باشه. مثلا شما با نزدک، S&P 500، نیکی مثلا ژاپن، دکس آلمان، اینا نمیتونه این منطق داشته باشه. حالا امروز چندو 25 آذر 1404 هستش.
بنده به شما تحلیلی عرض میکنم که شما شاید در سطح کره زمین الان این همچین چیزی رو نبینی. بنده به شما میگم در سال 2026 میلادی که واردش بشیم، که تقریبا زیر یه ماه دیگه واردش میشیم، شما رونق رو در بازار سهام در اکثر نقاط دنیا میبینی. یعنی بازار سهام میتونه بازار برتر تو بین تمام بازارهای مالی باشه. طلا هم بحث پیش بینی مؤسسات که تارگت مثلا $5000 داره اچیوبله، اما $5000 به $4300 چقدر بازاریه؟ 16%. نمیتونه خیلی جذاب باشه. از نظر بنده سال 2026 میلادی برای کسی که تو بازار سهام تو هر نقطه کره زمین داره فعالیت میکنه، اول بازاره، 2 نقره دوم بازاره، 3 مس سوم بازاره، طلا چهارم بازاره. یعنی طلا به عنوان داشتن 1% از دارایی یا پیرامون ریزرو بودنش میتونه کار خوبی باشه، ولی نقره مس گزینه‌های خیلی بهتری تو بورس کالا میتونید انجام بدید و سهام تو اکثر نقاط دنیا قطعا بازه خیلی زیادی خواهد تجربه کرد. و نظر بنده سال 2026 میلادی سال تحول اقتصادی در اکثر نقاط دنیاست. سیاست انبساط پولی اکثر کشورها اتفاق میفته و عمده کشورهای دنیا به اینترست ریت قبل از کووید 19 خواهند رسید. بنابراین عنایت داشته باشید که این اتفاقی که شما ملاحظه میکنید طلا انقدر رشد کرده در کشور ما به خاطر تضعیف ریال به دلار هم بوده. بله الان دلار 130 تومان بدیهی است تاثیرگذار بوده، ولی عمدتاً به خاطر اونس جهانی طلا بوده و رشد بیشتر از ملکش در همه نقاط دنیا افتاده. حالا اگر کسی میخواد از این فرصت استفاده بکنه ملک مصرفیشو بخره، کار خوبی داره به نظر من میکنه و کار بدی نمیکنه. یا اگر کسی به فکر این افتاده که بره شمال یه زمینی بگیره، یه ویلا بگیره که زمین بزرگ داشته باشه، بهتره. تو این شرایط هم تو بحث ساخت و ساز وارد بشه اشتباه کردیم، چون به نظر بنده اگر فرض کنید که بازی ساخت و ساز و بازی مسکن مثل تنور نونوایی هستش، شما الان یه سری مثلا نون داری آماده است، مثلا صف نونوایی سنگکی وایسادی، یه سری سنگک ها الان آماده است که اینا با خمیر قبلی ساخته شده، اینا رو بهت میدم مثلا 10000 تومان. این 10000 تومان یا که تموم بشه خنی جدید 20000 تومانه. شما الان این تصور رو نکنید که مثلا طرف داره یه ویلا رو میفروشه مثلا 5 میلیارد تومان، شما میری زمین رو بخری 1.5 میلیارد، یه جور میسازی که 3.5 به پایینش تموم میشه و سودم برات میمونه. من مینویسم امضا نمیدم، 3.5 میلیارد تومان نمیتونی اون ویلا رو بسازی. یا زمینه رو گرونتر بهت میدن یا بهای ساخته از انتظاراتت میزنه بالاتر. حواستو جمع کن. توی بازار یه سری نونی هست که با خمیر قبلی ساخته شده، تا زمانی که این خمیر قبلی خورده نشده این هنوز هست. این به آنی که خورده بشه دیگه خمیر جدیده دیگه اون بهای ساخت نیست. و یکی از علتایی که اون سالی که عرض میکنم ملک تو پردی 3.5 میلیارد تومان بود، چمش طلا 3.5 میلیارد تومان بود، همین بود. اون موقع اگر شما می اومدی قیمت زمین رو حساب میکردی با بهای ساخت رو حساب میکردی، این سود فروشنده خیلی زیاده. ولی الان دیگه نمیتونی همچین محاسبه‌ای بکنی. یعنی الان اگه زمین رو حساب بکنی با بهای ساخت میبینی به سوده، گاهن حتی پایینتر از اون ارزش واقعیش هم هست. الان شما بهای ساخت آپارتمانت متری 30 تا 35 میلیون تومان برات تموم میشه. آپارتمان اگه شما بخوای دوبلکس بسازی فکر نکن زیر متری 40 میلیون تومان برات تموم میشه. اگه بخوای فلت بسازی که مثلا متوسط باشه فکر نکن زیر 27 میلیون 25 میلیون متری برات تموم میشه. و شما ترجیحتون اصلا و ابدا ساخت نباشه و خرید باشه یا تئاتر باشه. زمینداری نگو من میسازم، برو تئاتر کن، محتواشو پرداخت کن، اینجا مثل آقا کلید بنده برو توش بشین. الان وسایل خونه رو شما بخوای تامین بکنید 500 میلیون تومان اصلا خنده‌دار شده. خوش شما یه همچین چیزی رو یه تصوری داشته باشید که شما مثلا یه 70 متر رو میخوای دیزاین بکنی، میخوای وسیله بریزی توش، اون مثلا میشه 700 میلیون تومان. خب 700 میلیون تومان تقسیم بر 70 متر میشه 100 میلیون، میشه 10 میلیون تومان. یعنی شما متری 10 میلیون تومان تیر تخته ریختی تو اونجا که فقط اون 70 متر پر بشه دیگه. مثلا شما فکر نکن که 10 میلیون تومان تیر تخته ریختی مثلا اونو میتونی کلش و زمین و هوا و سقف و اینا رو با متری مثلا 8 تومان جمع کنی، نمیتونی. این یه رابطه منطقی داره دیگه. ما یه دفتر کار می‌خواستیم تجهیز بکنیم، دیدیم شد 1.5 میلیارد تومان. من گفتم به جای این کار میرم 3 متر بیشتر میگم موکت میندازم کفش. شوخی میکردم با فروشنده، گفتم آقا من به جایی که 1.5 میلیارد تومان رو بزنم توی دفتر 20 متری، اینو میرم میذارم متراژ دفتر بزرگ میکنم موکت میندازم پشتی. فالوورا منو میشناسن، غریبه توشون نیست، همه با هم دیگه رفیقیم. اینه
یعنی شما یه محیطی رو میخوای تجهیز بکنی، تقسیم برای اون محیط بکنی، چه بر تیر تخته میخوای بذاری، چی میخوای بذاری تو؟ یا میخوای یه مجسمه بذاری که زهره ترک بشی، یا اینکه یه تیر تخته میخوای بذاری تابلو بذاری مثلا عشق کنی. خلاصه اینجوری. خیلی دوست دارم بهتون توضیح بدم همه چیو. حالا راه تو دوره، دل من چه صبوره. همه اینا رو من میگم خودتون هر کاری دوست دارید بکنید. میدونم آخرش هم میگی کار خودتون میکنید گوش نمیدی. سهام امروز 22700 میلیارد تومان معامله شده، رکورد زده. اما زمانی که روند معاملات سودیش حجم معامله رسانه انگلیس زیاد میشود، نشانه اصلاح یا قیمتی به صورت کم یا زمانی خواهد بود. پس با توجه به معاملات امروز بازار سهام، شما انتظار این که روند تا به امروزش ادامه دار باشه برای تا 5 دیماه نداشته باشید. چرا 5 دیماه میگم؟ چون منم ستاره شناس شدم. نه بابا جان، به خاطر اینکه تا 5 دیماه گزارش فروش آذر میاد. در مهر ماه اکثر شرکت‌ها و صنایع خوب فروشاشون رکورد زده. آبان ماه اکثر فروش‌ها رکورد دوباره مهر هم زده. آذر ماه به احتمال زیاد رکورد آبان هم میزنه. تا 5 دیماه گزارش فروش آذر میاد، تا 20 دیماه گزارش عملکرد پاییز میاد. پی بی تی تی ام بازار سرمایه به عدد 7.6 رسیده، میانگین تاریخیش 8.5. با انتظار گزارش 9 ماه بنده انتظارم اینه که یک واحد پی بی تی تی ام بیفته. پس بازار انتظار اصلاحی زیاد نداره. اما از 25 تا 5 توی این 10 روز بیخبریه ننه و یه حجم معامله خورده که تقاضا رو کم کرده، نفس خریدار رو گرفته. پس با کوچکترین عرضه میتونه سنتیمنت منفی داشته باشه و خریدار کم باشه، خریدار عقب بشینه. تو این 10 روز، این 10 روز که بگذره دوباره گزارشات بیاد، دوباره گارد سعودی شروع میشه. این بازار رو انتظار اصلاح زیاد نداشته باشید مگر ریسک سیستماتیک افزایش پیدا کنه. از نظر بنده ریسک سیستماتیک به شدت پایینه. ریسک نظامی که 0.1% هیچ، ریسک سیستماتیک به شدت پایینه. از نظر بازار و بنده، بازار داره به حق تقدم رو میاره، بازار داره به افزایش سرمایه توجه میکنه، بازار به تحت‌السای ارزش قائل میشه، بازار به پی بی پایین باز هم مورد توجهشه، بازار سهم سود سرمایه محور رو میپسنده، بازار علاقه به این داره که شرکت داشته باشه آینده دار باشه، بازار توی بورس کالا معاملات سلف به سر رسیده مثلا 3 ماه آینده با 50% رشد داره توجه بهش میکنه، یعنی انتظار اینکه گزارش اسفندش خوب بیاد الان داره میخرتش. بازار بسیار بسیار خوشبینه. تعداد خریدارا تو بازار بورس 170 هزار نفر بودن، الان شدن 270 هزار نفر، یعنی یه 70 هزار نفر وارد بازار بورس شدن، دیر اومدن. اون موقعی که منفیه، به جایی که این بندگان خدا پاشن بیان هر روز مثبتشو میشون، تازه الان پاشن اومدن. حالا این بندگان خدا رو بهشون توصیه میکنم حتما یه مرجع آموزشی انتخاب کنن، آموزش ببینن، چون تو همین 10 روز پیش رو قطعا تحت فشار روانی قرار میگیرن و احتمال تصمیم اشتباه براشون زیاده. ما هم اگه به کسی نگید، از هفته دیگه میخوایم براتون دوره بچه‌ها ترتیب دیدن که برای شب یلدا آفرای خوب براتون بذارن. ثبت نام هم بستیم. شما هفته دیگه میتونید خوب استفاده کنید. چرا بستیم؟ هم برای پشتیبانی آخر هفته خلوت کنیم، همین که شما یه وقت خدای نکرده گرون ثبت نام نکنید. بچه‌ها براتون تخفیف گذاشتن، استفاده میتونید بکنید. دوست داشتید ما، دوست نداشتید هر کجا که زبون معلمو فهمیدی حرفشو میفهمی، برو پیش همون. هر کجا دیدی متوجه نمیشی، یعنی حفاظش چیزی بی خوب وقت اونجا تلف نکن. حالا آموزش هر چی میخواد باشه. پس تعداد خریدارا 70-80 هزار نفر بیچاره اومدن تو بازار که من نمیدونم اینا امیدوارم با دانش اومده باشن و یعنی این بندگان خدا تو این 10 روز تصمیمات اشتباه نگیرن مهمه و اینکه صبر داشته باشن، سال دیگه همین موقع کیف میکنن. خیلی از سهم‌ها از اسفند تا الان بازی بالاتر طلا داشت، با اینکه در سالی بوده که جنگ اتفاق افتاده و بدترین اتفاقای تاریخ رخ داده برای ما و چقدر سال سخت و چقدر سال ناراحت کننده بوده و چقدر واقعا شرایط سختی بوده و چقدر انسان‌های نازنین و دوست داشتنی رو ما از دست دادیم که واقعا جای ناراحتی و افسوس داره. روحشون شاد باشه. انسان‌های آسمانی و نازنین زیادی رو از دست دادیم. روحشون شاد باشه. خدا رحمتشون کنه، قرین رحمت الهی باشه. خب اینم از کلیت بازار بورس. تو بازار بورس باید حواست به این باشه که بری دنبال فرصت‌ها. یه فرصتی که بازار داره بهتون میده، تو لایوی که بعد هفته جاری برگزار کردیم به شما عرض کردم.
شرکت‌ها افزایش سرمایه میدن. افزایش سرمایه جذاب، خیلی جذابه ننه. اون یه بحثه که بعد رو کدا چک کنیم ببینیم کدوم شرکت افزایش سرمایه داده و اون مدل افزایش سرمایه است که اون خیلی میتونه کمکت بکنه. دنبال صنایع آبنمکی باشی. اگه خاطرتون باشه دوباره تو هفته‌نامه قبلی میگفتم آقا این صنایع آبنمکی است. یک، سنگ آهن از آبنمک در اومد. الان دیگه نمیتونی بگی سنگ آهن آبنمکیه، اما یک، حمل و نقل هنوز میتونی بگی آبنمکیه. ساختمان هنوز میتونی بگی آبنمکیه، روش نکرده. دیگه چی برات بگم جونم برات بگه؟ دیگه صنعت آبنمکی واقعا نداریم. ولی فلزات اساسی رشدشون کم بوده چون شرایطشون سخت بوده که با دلار 107 تومن بهتر میشه. به زودی هم صندوق ارزی تو بازار بورس عرضه میشه که اوضاعشون باز بهتر هم میشه. صندوق یالان کوین هم به زودی میاد و از این بسترهای ناامن رمزارز هم راحت میشین. اونم بیاد ما آموزش رو تو مؤسسه وساز میذاریم. و اینکه بله فلزات از یه سری پتروشیمی هم روشن کردن، گزارشاتشون ضعیف بوده. اینو باید عملکرد مالی دیگه. شما مثلا فلزات اساسی رو با پتروشیمی واقعا نمیشه بگی آب نمکی. اینا دیگه واقعا شرایطشون سخته، یعنی های ریسکن، بعضیاشون واقعا های ریسکن. یعنی احتمال داره که این عملکرد اگر خدای نکرده تداوم داشته باشه زیانده بشه. و اینو بدونید این 700 تا نماد مثل 700 تا آدم ببینید. یه سریاشون خیلی خوبه، یه سریاشون خیلی بدن، یه سریاشون نه بدن نه خوبه، یه سریاشون نه خیر میرسونه، یه سریاشون فقط آسیب میزنن. این نمادا رو این آدم ببینید. اگه خوبشو پیدا کنی گل زدی، اگه بدشو پیدا کنی همونطور که آدم بد میتونه آسیب بزنه، اینا هم همونطور میتونن آسیب بزنن. پس شما باید یاد بگیری چه شکلی تشخیص بدی کدوم نماد خوبه کدوم نماد بده. مثل همونطوری که می روانشناسی میخونی تشخیص میدی کدوم آدم صادقه، کی دروغگوئه، کی طمعکاره، کی فلانه. این هم همیشگی هستش و این بایستی توجه داشته باشید. و حمل و نقل به نظر بنده خیلی جذابه ولی آب نمکی هست دیگه. اینا باید صبرش رو داشته باشید و نتیجهش ببینید. ولی حالا بیام اینور رو بگم، صنایع برتر بازار، یک، روانکار بسیار عالی بودن. دو، پالایش بسیار معرکه بودن. گزارش آذرش بیاد تشکت میپره. سه، سیمانیا که خیلی هاشون درجا زدن، عملکرد سهامشون تو این مدت ضعیف بوده. شما فکر می‌کنید سرمایه بدی ان، گزارش فروشاشون میاد خوب میشن، مخصوصا جنوبی‌ها، مخصوصا شرقی کشوری‌ها. چهار، سنگ آهنی‌ها. چقدر روی این سنگ آهنی‌ها عرض کردم اینا مفت بازارن و الان اوضاعشون اوضاع خوبیه. فروشاشون خوب بوده، فروشاشون خوب هم میاد و این ماه آخرین سال مالیش فروش 3 تاشون سال مالیشون تمام میشه. اینا واقعا صنعت خیلی خیلی خوبی بودن و اوضاعشون اوضاع خیلی خوبی بوده. بیام یه دقیقه بازار سرمایه رو ببینم، یه سری از این نمادها و اینا یادم بیاد. من این هفته کم خوابی داشتم، حافظه‌م این مقدار ضعیف شده. خودرویی‌ها سو هستن، خیلی هم عملکرد درخشان. بانکی‌ها خیلی عالی‌ان، بانکی‌ها هم گزارش خیلی خوب میدن. فقط سوء سرمایه میفر حواستون باشه. مثل که خب فامیلی اصلا 1200 همت شد، فارس 1000 همت رو رد کرد، دوتاشون رد کردن و اینا دو تا شرکت خیلی بزرگ شدن که مثل یکم پتروشیمیه. تو پتروشیمی‌ها 3 تا هلدینگاش خوب بودن، هلدینگ‌های بزرگ، 4 تا هلدینگ‌های بزرگ خوب بودن، مواقع خیلی جذابیت نداره. و اینکه دیگه صنعت دیگه هم حضور ندارم، همیناست واقعا. زراعتی هم بد نیستن. زراعتی هم حواستون به این بحث 28 تومن و این بحث شیر و اینا باشه. دارویی هم که مطرح میشه کلا 6 7 تاشون مشکل مطالبات دارن، مواقعش مشکل مطالبات دارن. پخشی هم بنده نیستم، خیلی ترنوور مالی بالا و مطالبات کم و این حرفا. خلاصه متغیرهای سختگیری برای سهام انتخاب بکنید و تو این تایم عجله نکنید و شما 10 روز فرصت دارید. ولی تو این 10 روزی که بازار جذاب نبود فرصت‌ها رو پیدا کنید و استفاده کنید، چون دوباره سنتیمنتش مثبته. شما دیگه امسال شاخص 4 میلیون واحد رو قطعا می‌بینید، یعنی به احتمال 99% می‌بینید. شاخص 4 میلیون واحد به احتمال 99% شما می‌بینید. حالا اینجا یه کوچولو بخواد اصلاح بده بهتر می‌بینید، اینجا بخواد همینجوری درجا بزنه بازم احتمال دیدنش هستش. و تارگت بالای 4 میلیون واحد هم اقدام تو خوشبینی باشه مگر ریسکا برطرف بشه. ماشین هم که گرون شده، ماشینا رو تبدیل به مسکن مصرفی بکنید. ماشین رو به عنوان کیس سرمایه گذاری روش حساب نکنید. بنده خیلی سعی کردم اطلاعات کامل جامعی رو تقدیم حضورتون بکنم تا راهگشای شما نازنینان باشد. امید از زیر سایه پروردگار الهی هر آنچه خیر و صلاحتون است همیشه برای شما نازنینان عزیزان دل بنده رخ بده و همیشه بهترین ها براتون پیش بیاد.
خداوند منان و مهربان را شاکریم. من دارم ویدیوی اسکرین شات رو میذارم برای بچه‌ها اینجا توی شیر که بردارم برای شما بذارم. خیلی ویدیو سنگین شد این زمان بره. خداوند منان و مهربان را شاکریم که پیش شما نازنینان روسفید هستیم. خیلی خوشحالیم از این بابت که آقا ما شرمنده شما نشدیم. با توجه به تحلیل‌ها و آموزش‌هایی که دادیم در 90% مواقع درست بوده. اون 10% هم که درست نبوده دیگه بزرگی خودتون ببخشید. بالاخره بنده رمال و جادوگری رو هنوز خوب یاد نگرفتم. کلاساشو ثبت نام کردم. فعلا بلدم کف دست بخونم که متأسفانه چون کف دستتون ندیدم که همچین توانایی فعلا ندارم. امیدوارم که همیشه در یک محیط علمی توانا بود، هر که دانا بود. هر آنچه می‌خواهید از خود پروردگار بزرگ بخواید، نه از مخلوقاتش. خودش به دستور خودش تمام مخلوقاتش رو در خدمت شما قرار میده و شبانه روز ستایش و خدمت شما عزیزان رو انجام میدن. براتون بهترین ها رو آرزو میکنم. سوالی، فرمایشی، نکته‌ای دارید برای ما کامنت بکنید. از اینکه ما رو حمایت میکنید سپاسگزارم. از تمام لایکاتون، پیام‌های پرمهر و محبتتون. یک دنیا ممنونم. انگیزه ما الهی، اراده ما فولادی، کار ما خالصانه و صادقانه است و هدف ما موفقیت شما عزیزانه. عزیز دلمی تا ویدئوی بعدی، خدا نگهدار.